به نام خدا. ریفلاکس معده از یک سری علائم خیلی ساده و خیلی راحت تا یک سری علائم بسیار خطرناک و حتی خدای نکرده مری وارد، پیش زمینه سرطان از عواملی هست که منشأ اصلی اونها ریفلاکس هست. من دکتر قاسم معصومی، متخصص داخلی و گوارش، امروز پزشک ویژه شما در کانال دکتر 724 هستم. با من همراه باشید. ریفلاکس معده چی هست؟ سوزش سر دل، اسمش معلومه. وقتی که احساس میکنیم زیر جناب سینه یک حالت مبهمی از سوزش ایجاد میشه، احساس سوزش، درد و یک حالت مبهم ناخوشایندی هست که ابتدای معده و در انتهای مری ایجاد میشه. به میگن ریفلاکس. چی هست؟ اسید معده. اسید معده در داخل معده یک حالت محافظتی هست. لایه‌های معده محافظت میکنن از اسید معده. ولی این اسید معده وقتی که وارد مری میشه اون لایه محافظتی وجود نداره. اسید معده مری رو میسوزونه، مری رو تغییر بافت میده، مری رو التهاب ایجاد میکنه. بهش میگن ریفلاکس. وقتی که اسید از معده وارد مری بشه پس ریفلاکس ایجاد میشه. به این میگن از ریفلاکس معده. مکانیزم اولیه‌ای که باعث ریفلاکس معده میشه در انتهای مری، در ورودی معده یک عضله حلقوی یا به اصطلاح اسفنکتری هست که باعث میشه که وقتی شما غذا رو میخورین بعد از اون اسفنکتر سفت بشه و غذا و اسید معده بر نمیگرده به مری. اگر این اسفنکتر یا این حلقه عضلانی شل بشه، هم غذا و هم اسید بعد از خوردن غذا برمیگرده به مری. پس مکانیسم ایجاد ریفلاکس معده این هست که اون دریچه انتهایی مری شل میشه و غذا و اسید برمیگرده به مری. حالا چه اتفاقاتی پیش میفته که این حالت ایجاد میشه؟ بعضی غذاهای پرچرب این حالت رو ایجاد میکنن، بعضی بیماری ها این حالت رو ایجاد میکنن، بعضی داروها، سیگار، الکل، چاقی، عدم تحرک، اینها هم باعث میشه که این اسفنکتری که وظیفه اصلیش سفت کردن و ممانعت از ورود اسید به معده مری هست، این کار انجام نشه و اسید برگرده به مری. در ریفلاکس اسید از معده وارد مری میشه. وقتی که میخوابیم اسید در طول مری میاد بالا تا به حنجره، باعث التهاب مری، التهاب حنجره و تارهای صوتی میشه. از اونجا وارد نای و نایشه ها و ریه ها میشه. در مسیر خودش اسیدی که وارد حنجره میشه، التهاب حنجره، تغییر صدا و ورم در اون ناحیه حنجره ایجاد میکنه. وقتی که اسید وارد ریه ها میشه باعث سرفه میشه. اولین واکنشی که ایجاد میشه در خواب بعضی افراد سرفه میکنن. سرفه یک واکنش دفاعی بدن هست تا این اسید رو از ریه ها برگردونه. اگر حجم اسید کمتر باشه با سرفه ها این اسید از تخریب و آسیب ریه جلوگیری میکنه. ولی اگر حجم اسیدی که در ریفلاکس وارد ریه ها میشه بیشتر بشه و سرفه ها نتونن با واکنش به اصلاح مکانیسم دفاعی خودشون رو انجام بدن، فرد دچار یک حالتی میشه که بهش میگن آسم. یکی از مواردی که آسم و تشدید آسم میشه ریفلاکس هست. در اینجا چیکار باید بکنیم؟ در اینجا در درمان آسم باید بیماری و یا یک حالت زمینه‌ای که ریفلاکس هست ما باید ریفلاکس را هم باید درمان بکنیم تا این تنگی نفس، سرفه هایی که ایجاد میشه، تغییر صدایی که ایجاد میشه جلوگیری بشه. در کودکان و به خصوص در نوزادان هم ریفلاکس ایجاد میشه. در کودکان چه اتفاق میفته؟ کودکانی که شیر میخورن اولا خوابیده شیر میخورن و بعد از شیر خوردن هم میخوابن. اسید معده و شیری که خورده میشه برمیگرده در مسیر مری و از مسیر مری وارد ریه های
کودک میشه. کودکان بعد از ریفلاکس سرفه میکنن. مهمترین عاملی که در کودکان ایجاد میشه سرفه های بعد از شیر خوردن هست. کودکانی که بعد از شیر خوردن مرتب سرفه میکنن و بعد از شیر خوردن باعث استفراغ میشه، این یکی از علتهاش ریفلاکسی هست که در کودکان ایجاد میشه. چه کار باید بکنیم؟ جلوگیری از این کار چی هست؟ اولا کودکان باید در یک حالت نیمه نشسته با زاویه 60 درجه شیر بخورن. بعد از شیر خوردن هم کودکان را و خصوصا مادرانی که یک کمی سن بالایی دارن میگن که باید آروغ بچه را در بیارن. یعنی اون هوایی که همگام با خوردن به اصطلاح شیر وارد معده شده و حجم معده را زیاد کرده و جا گرفته و باعث ریفلاکس میشه، باید ما این هوای معده کودک رو با برگردوندن کودک روی دست و یک کوچولو به اصطلاح به پشت کودک زدن باعث بشه که این آروغ بچه در بیاد و بعد از شیر خوردن بچه یک حالت این مقدار زاویه دار بخوابه. اینها مواردی هست که جلوگیری میکنه از تشدید ریفلاکس در شیرخواران و نوزادان. اگر در بزرگسالان ریفلاکس باعث آسیب‌های حنجره و ریه بشه و تغییر صدا لارنجیت بده و التهاب در حنجره و تارهای صوتی ایجاد بکنه، در کنار درمان ضد التهابی که برای حنجره و درمان تنگی نفس و آسمی که برای ریه داده میشه، یکی از درمانهای اساسی درمان ریفلاکس هست. ریفلاکس را هم باید در درمان بیماری‌هایی که سرفه، لارنجیت و تغییر صدا دارند باید در کنار درمان‌های اصلی اون جایگزین کنیم. معمولاً در همه جوامع 45 تا 50% افراد ریفلاکس رو تجربه می‌کنند، از موارد کم تا شدید. پس همه در زندگی خودشون ریفلاکس رو تجربه کردن. چه کار بکنیم که این ریفلاکس تشدید و مصیبت‌بار یا مشکل ساز نشه؟ اولا باید لایف استایلمون رو تغییر بدیم. نحوه غذا خوردن رو تنظیم بکنیم. پرخوری نکنیم. غذاهای پرچرب نخوریم. سریع غذا نخوریم. غذاها رو آرام آرام بخوریم. پیوسته، مداوم و کم کم غذا بخوریم. وقتی که غذا میخوریم بلافاصله دراز نکشیم، نخوابیم. بعد از غذا خوابیدن، خوردن و نوشیدن باعث تشدید ریفلاکس میشه. سیگار عامل تشدید کننده ریفلاکس است. تا حد امکان سیگار را قطع بکنیم. الکل از مواردی هست که باعث تشدید ریفلاکس میشه. قطع الکل، تغییر زندگی، ورزش مداوم و خوابیدن با زاویه حدود 30 تا 45 درجه بالاتر، بالش زیر سر را یک کمی بلندتر گذاشتن باعث میشه که از تشدید ریفلاکس جلوگیری بکنه. خانم‌هایی که باردارن در ماه‌های 5 و 6 به بعد باعث تشدید ریفلاکس میشه. چرا؟ وقتی که بارداری اتفاق میفته در ماه‌های 5 و 6 به بعد باعث میشه که جنینی که داخل شکم مادر هست فشار بیاره به روده ها و به معده. به خودی خود معده بالا کشیده میشه. وقتی که غذا خورده میشه، اسید معده و غذا در معده یک کمی مستعد میشه که برگرده به مری و حاملگی ماه‌های بالاتر باعث تشدید ریفلاکس میشه. به این علت کار بکنیم که مادران باردار از ریفلاکس رنج نبرن. اولا غذاها را پرخوری و پرچرب نخورن. غذاها را کم کم بخورن، یک کمی مداوم بخورن. این یک. دوم اینکه از نوشیدن قهوه و الکل و علل خصوص سیگار خودداری بکنن. وقتی که غذا میخورن زود نخوابن. وقتی که میخوابن یک کمی با زاویه بخوابن، به پهلو بخوابن و یک کمی حرکت و فعالیتی بعد از غذا خوردن باعث میشه که از بروز ریفلاکس جلوگیری بشه. اگر ریفلاکس با این شدت به اصطلاح پیش بره که باعث بشه که ریفلاکس معده به مری باعث آسیب انتهایی مری بشه که بهش میگن مری بارد
در این موارد ما یک زنگ خطری داریم که این ریفلاکس و این مری بارت پیش زمینه بیماری های سرطانی هست. اینجا چیکار باید بکنیم؟ این بیماران باید به طور مرتب کنترل و تحت درمان بشن و به صورت مرتب از اون مسیر انتهایی مری که ریفلاکس ایجاد شده، تغییر بافت ایجاد شده و بهش میگم مری بارت، نمونه برداری بشه. مری بارت زمانی هست که بافت مری تغییر یا به اصطلاح پزشکی دیسپلازی پیدا میکنه، از پیش زمینه میشه برای سرطان. درمانهای مکرر، درمانهای مداوم و کنترل‌های سریال و دوره‌ای باعث میشه که ما از این کار جلوگیری بکنیم. چی کار میشه کرد؟ تنها راه تشخیص قطعی ریفلاکس اندوسکوپی هست. اگر موارد خفیفی از ریفلاکس داشته باشیم، با معاینه و شرح حال میشه فهمید که این ریفلاکس خفیف داره. اگر ریفلاکس ادامه دار بشه، راه تشخیص قطعی اندوسکوپی هست. با اندوسکوپی هست که ما میتونیم شدت ریفلاکس را به اصطلاح تشخیص بدیم. در مواردی که مری بارت به درمان پاسخ نده و پیشرفت بکنه به طرف زمینه بدقیمی، اونجا زمینه هست که برای عمل جراحی. یک موارد دیگه هم هست که ریفلاکس شدید ایجاد میشه و باعث میشه که در اون قسمت انتهایی مری در ورودی معده فتق ایجاد بشه. اگر فتقهای به اصطلاح مری به معده باعث آسیب و یا مشکلات جدی برای بیماران بشه و درمان طبی نتونه این فتقها را درمان بکنه و بیمار از ریفلاکس زجر بکشه، اونجا هم مواردی هست که میشه از جراحی کمک گرفت برای درمان فتق مری به معده و جلوگیری از ریفلاکس. توصیه کلی من این هست که افرادی که ریفلاکس رو تجربه میکنن و معمولا همه افراد ریفلاکس رو تجربه میکنن، یکی این که پرخوری نکنن، غذاهای پرچرب نخورن، از مصرف قهوه، نوشابه‌های گازدار، سیگار و الکل خودداری بکنن. اینها تشدید ریفلاکس میشه. بعد از غذا خوردن نخوابن، دراز نکشن و اگر بعد از غذا دراز میکشن، یک کمی زاویه دار، یک کمی زیر بالششون بلند باشه. ورزش بکنن، مواظب وزنشون باشن و مواظب لایف استایل خودشون باشن تا اینکه از ریفلاکس آسیب و یا زجر نکشن. اگر ریفلاکس با مواردی که گفته شد و تغییر سبک زندگی و تغییر رژیم غذایی و کنترل‌های اون کنترل و یا به اصطلاح برطرف نشه، راه درمان ریفلاکس مصرف دارو است. مصرف دارو در بیمارانی که ریفلاکس دارن بر حسب شدت ریفلاکس زمان مصرف داروهاشون فرق میکنه. در همه جای دنیا معمولاً کسایی که ریفلاکس هایی در حد متوسط تا شدید دارن، درمانهاشون طولانی مدت هست. بیماران وقتی که دارو مصرف میکنن علامت ندارن و یا اگر دارو رو قطع بکنن، یک هفته بعد از قطع دارو علائمشون شروع میشه. نگران نباشن و با نظر پزشک معالج خودشون مصرف طولانی مدت داروها رو ادامه بدن و مشکلی ایجاد نمی‌کنه. شاد و سلامت باشید.